من از کجا بدونم؟ آره، یه چیز دیگه هم ممکنه. فکر میکنم که آیشه یه جورایی طلسم شده. خودت فکر کن، از روزی که اون به دنیا اومده تو همیشه توی دردسر افتادی. خاله واقعا از این طرز فکرتون ناراحت شدم، اما من بالاخره میفهمم که کی این کارو کرده. جانان، تو خودت میخواستی بلایی سرش بیاری و داری میندازیش گردن ما؟ چی داری میگی خاله؟ من که فکر میکنم اینطوریه. تو خودت میخوای از شرش خلاص شی و داری ما رو مقصر میدونی. آفرین جانان، این یعنی تو یه آدم دورویی. داری ما رو مقصر میدونی. الانم میخوای اشفاقو به جون ما بندازی. آیشه از جون من برام عزیزتره. چی میشه گفت؟ اینا حرفه. اگه دوستش داری چرا داری دست به همچین کاره وحشتناکی میزنی و میکشیش؟ میتونی بذاریش یتیم خونه؟ آیشه برای من خیلی مهمه خاله. شما نباید به من بگین چی کار کنم و چی کار نکنم. اون بچه